سلام بینندگان عزیز، در برنامه دیگری از یک موضوع چند نگاه در خدمت شما هستیم و موضوعی که برای امروز انتخاب کردیم در مسئله تحمل پذیری دینی در کشور عزیزمان تاجیکستان است. خیلی که ما و شما میدونیم اکثریت مردم تاجیکستان مسلمان هستند که البته بعضی ها بیش از 90% و بعضی ها حتی تا 98% میرسونند و در بین این اکثریت جامعه مسلمانی کشور ما کسانی زندگی میکنند که دین‌های دیگر دارند و گرایش‌های دیگر دارند، اقلیت‌های مذهبی هستند، اقلیت‌های دینی هستند و کسانی هستند باز در بین این جامعه ما که به هیچ دین اعتقاد ندارند. بنابراین مسئله تحمل پذیری دینی و یا بگوییم اگر اعتقادی چندین سال است که در کشور عزیزمان مورد بحث و بررسی هست. بنابراین ما کوشش کردیم در این مسئله با یک چند سوال با دو کارشناسی که ما به این برنامه دعوت کردیم اوید این مسئله سخن کرده باشیم. بنابراین من دو کارشناسی که به این برنامه دعوت کردیم رو به خدمت شما معرفی میکنم. دوستان عزیز، در خدمت محمود جان فیض رحمان کارشناس مسائل دینی و همچنین اسلام جان سعید کارشناس مسائل دینی هستیم و ایشان را برای شرکت در این برنامه و دعوت ما رو یعنی قبول کردن تشکر میکنم و خوش آمدید میگویم. سلامت باشید. سلام باشید. خب من بدون باز دراز کردن یعنی سخن میروم به یعنی پرداختن به سوال ها و مطرح کردن سوال ها. اول از محمود جان فیض رحمان خواهش میکنم که به سوال ما پاسخ بدن، بعدا اسلام جان سعید علاوه داشته باشن اویدی همین سوال یعنی علاوه خواهند کرد. خب محترم محمود جان بگوید، اول بگوید که آیا دین اسلام در مجموع آیا دینی تحمل پذیر هست یا نه و اگر میتوانید چند نمونه از تحمل پذیری دینی از تاریخ اسلام و دیگر سرچشمه های اسلامی مثال بیارید. مرحمت محمود جان. به نام خداوند مهربان، بینندگان گرامی، هموطنان عزیز، درود و سلام. در مسئله که سوالی که شما دادید انشاءالله برادر اسلام جان هستن و اون جواب کافی خواهند داد. فقط من همین را گفتنی هستم که واقعا دین اسلام و همه دین ها می شود از اونها مفهوم های هر گونه مفهوم برداشت کسب کرد. اسلام در اصل در جوهرش و تصور درست از اسلام واقعا یک دینی تحمل پذیر، یک دینی که تحمل میکند بود دیگرها همزیستی کنند و دیگرها را قبول دارد و در داخل خودم مثلا این قابلیت را دارد که با در مسلمان ها بین خود تحمل پذیری اینها را داشته باشند. ولی خیلی که گفتم مثل در دیگر دین ها و همه نظام ها و همه فکرها و اینها تصوری خشین هم هست، برداشتی خشین، برداشتی نادرست از دین اسلام هم هست که واقعا این برداشتی نادرست مثل دیگر گروه های افراطی و دیگر اینها اصلا به اصل و جوهر اسلام هیچ ربطی ندارند، برعکس یک برداشتی نادرست است. در مسئله همین تحمل پذیری اسلام خیلی دلیل زیاد است، ولی من همیشه یک آیت همیشه در ذهنم میآید در مسئله همین تحمل پذیری و میخوام به دقت هموطنان و برادران و خواهران برسونم. این است که خداوند متعال در سوره مثلا در سوره یونس میگه که ولو شاء ربک لآمن من فی الارض كلهم جمیعا. در سوره هود هم میگه که ولو شاء ربک، اگر خدا بخواهد لجعل الناس امه واحده، اگر خدا بخواهد همه مردم بشریت رو میتوند یک امت واحد بکند. و در اینجا میگه که مثلا اگر در سوره یونس میگه که اگر خدا بخواهد همه کسی که در زمین هست همه مسلمان شوند، ایمان بیارند. ولی در همین سوره هود میگه که بعد اون میگه که الا من رحم ربک و لذلک خلقهم، و برای همین خلق کردم، یعنی دیگرگون کرده است و این وجود دارد. یعنی اسلام قبول دارد که انسان ها
قوم های مختلف هست، انسان ها و فکرهای مختلف هست و نظرهای مختلف هست، رنگ و رنگ است و دیگر. و در مثلا زندگی پیامبر صلی الله علیه و سلم ببینیم که با مثلا با مشرکین، با یهودها، با دیگر، با همه یک عجیب یک رفتاری که پر از تسامح، پر از بخشش، پر از یک انسانیت، یک ارزش محوری، یک این وجود داشت. مثلا ما همونی که همیشه مثال میاریم که مثلا صحابه رو وقتی گفت که شما مثلا نماز عصر در فلان جا بخونید، گروه از صحابه فکر کردن گفتن که مقصد این است که باید ما در اونجا برسیم به هدف. مثلا هدف نماز عصر نخونید مگر در اونجا، مثلا هدف اینجا که ما زودتر بریم. اینها وقتی نماز عصر شد بعضی‌ها خواندن در نیمی راه و بعضی دیگر گفت که نه ما باید همون چیزی که پیامبر گفته است باید در همونجا برسیم، در همونجا بخونیم. و واقعا صحابه همه هر دو کار کردن، ولی در بینشون هیچ مشکل پیدا نشد. پیامبر صلی الله علیه و آله هم این دو تا هر دو را قبول کرد بدون اینکه یک تش ترجیح داد که شما فکر خوب گفتین یا شما کار خوب کردین، نه، هر دوش. و همچنین ما در مثلا در رمضان در سفرها میبینیم که مثلا صحابه رفتن در سفر، بعضش خود بعضش نخود و نه اینکه یک دیگر طعنه بزنن یا تهمت که شما روزه را خورده در سفر یا که این بگید که من عزیمت کردم بهتر و خوبتر. برعکس اونهایی که روزه را خوردن، اونهایی که روزه دار بودن، برای افطار اونها کمک کردن. یعنی ما در اسلام در عموم اگر نگاه میکنیم میبینیم که یک واقعا یک دین اصل اسلام، جوهر اسلام، آموزه های اسلام اگر نگاه کنیم در اون یک تسامح، یک آسانی و سخت نگرفتن، تحمل یکدیگر و زندگی همزیستی مسالمت آمیز بین یکدیگر دیده میشه. بله، تشکر زیاد محمود جان. حالا اسلام جان، اگر شما با این سوالی که گفتم اگر لازم باشه یک بار تکرار میکنم، اگر نه نظر شما چی است؟ چه اضافه دارید؟ سلام و درود بر بینندگان شما و همچنین و شما عظیم جان گرامی و برادر محمد جان فجر رحمان. واقعا سوالی که شما مطرح کردید از همان نگاه یک سوالی مهم است، چون که جامعه ما اکثرا مسلمان هستند و اینچنین نگاه های مختلفی در رابطه با دین وجود دارد. در رابطه با این سوالها توضیح دادن خیلی اهمیت دارد. از راهنمایی ها و سرچشمه های اسلامی که در اونها در رابطه با تحمل پذیری، گوناگون اندیشی، همزیستی مثلا بین ادیان انسان ها با وجود داشتن افکار و اندیشه های گوناگون، اگر دقت کنیم در این دو سرچشمه اسلامی یعنی قرآن و سنت، حتی تنها در خود قرآن در 36 سوره زیاده از 100 آیت در رابطه به همین موضوع آمده است. در 36 سوره زیاده از 100 آیت در رابطه به همین موضوع آمده است که خداوند در این آیه ها مسلمان ها را توصیه می دهد، راهنمایی می کند که مثلا با هم نوعان خود، با مثلا پیروان ادیان دیگر چگونه مناسبت کنند، چگونه رفتار داشته باشند و این توصیه ها ذکر شده است. دیگر اینکه خداوند در قرآن عظیمشان می‌فرماید که مثلا ما دینی که برای انسانیت میفرستیم اون مطابق و موافق به فطرت خود انسان ها هست. مطابق و موافق به فطرت خود انسان ها هست. و در جای دیگر، در آیات دیگر چگونه که برادر هم خواندن، محمود جان فیض الرحمن گفتن که خداوند میگه اگر من میخواستم همه مردم را در یک راه و یک رنگ قرار میدم، ولی اراده خداوند بر این است که انسان ها افکار مختلف داشته باشند، اندیشه های مختلف داشته باشند، دیدگاه های مختلف داشته باشند. این اراده خداوند است و این چنین حکمت خداوندی هم تقاضا میکند، ولی ذالک خلقهم اینجا بیان حکمت الهی است که حکمت الهی هم تقاضا میکند که انسان ها چی باشند. انسان ها باید مثلا انسان ها مختلف آفریده شدند با افکار و اندیشه های گوناگون. خب وقتی که انسان ها
اراده خداوند بر این باشد که انسان ها مختلف آفریده شده باشند. حکمت خداوند تقاضا کند که باید انسان ها افکار گوناگون، اندیشه های گوناگون داشته باشند. پس چگونه خداوند دین میفرستد برای انسان ها که در مسیر گوناگون اندیشی و در مقابل مثلا همزیستی بین ادیان قرار بگیرد. بنابراین اسلام هیچگاه مخالفی همزیستی بین ادیان، گوناگون اندیشی و تحمل پذیری نیست، بلکه به اینها تشویق میکند. و در جای دیگر خداوند حکمت این مثلا مختلف آفریدن انسان ها را بیان میکند که ما انسان ها را در سوره حجرات بیان میکند که مختلف آفریدیم، ملت های گوناگون، خب با زبان های گوناگون، خب اقوام مختلف، چون لتعارفو، چون که هدف از این اختلاف آفرینش چی است؟ و این خاطر است که شناخت همدیگر، از تجربه های همدیگر استفاده کردن، خب تکامل یکدیگر، نه اینکه مثلا این اختلاف هایی که در بین ملت و قوم ها هست سبب بدبینی یا سبب دشمنی یا سبب نمیدونم ضدیت به همدیگر یا که سبب از بین بردن همدیگر، بلکه به خاطر شناخت همدیگر، خب استفاده کردن از تجربه های همدیگر، تکامل همدیگر، یعنی به این خاطر میگم ما انسان ها را به این شکل آفریدیم. پس از این فرموده های خداوند برمی آید که هیچگاه دین اسلام مخالف همزیستی، مخالف دیگراندیشی، مخالف مثلا این ارزش ها نیست، بلکه توصیه میکند که با انسان ها مثلا با هم نوعان خود مسلمان باید یک زندگی خوب، معامله خوب، رفتار خوب داشته باشد. و از همه مهم در جای دیگر خداوند وقتی که مثلا از همزیستی ذکر میکند که مثلا این مسلمان باید با هم نوع خود، با انسان، با مثلا یک نفری که افکار و اندیشه مختلف دارد چگونه باید زندگی کنید، در اونجا میفرماید که لا ینهاکم عن الذین لم یقاتلکم فی الدین و لم یخرجوکم، مثلا انسان هایی که مثلا با شما در حالت جنگ نیستن و شما را با شما ظلم و اذیت رساندن، شما را از شهرتون بیرون نکردن، باید شما چگونه زندگی داشته باشید. در اینجا دو نکته مهم از ذکر میکنند که خیلی مهم هستند برای یک مسلمان: ان تبروهم و تقسطوا، یعنی که تبروهم شما با آنها معامله نیکو داشته باشید. بعدا میاد که القسط یعنی با عدالت رفتار. در اینجا مفسرین یک نکته جالب ذکر میکنن که ببینید در اینجا یعنی معامله خوب کردن مقدم شده است بر مثلا عدالت، چون در زندگی عمومی عادتا انسان ها با هم زندگی میکنن، باید زندگیشون بر اساسی چی باشد؟ بر اساس معامله نیکو و همدیگر فهمی. مگر این اجرای عدالت در جای صورت میگیرد که یک نافهمی های پیدا شود، مراجعت و چنان مراجعت نمیدونم به سود یا که به دادگاه کنند. این به این خاطر در عمومی در اکثر حالت های زندگی اینجا معیار چه قرار میگیرد؟ معیار معامله نیکو و رفتار خوب. اما اینکه شما سوال کرده که مثلا نمونه های از تاریخ یا که مثلا از زندگی مسلمان ها، اگرچه در زندگی مسلمان ها در تاریخ زیاد داریم ما چنین نمونه ها که مثلا مسلمان ها در گذشته با مقایسه با همون مثلا تمدن هایی که در اون زمان بودند، با مقایسه با اون تمدن ها بهترین نمونه همزیستی و نمیدونم تحمل پذیری رو در اون جامعه های امروزه داشتن. ولی اینجا میخوام یک نکته دیگر رو اشاره کنم، این است که بسیار وقت دیده می شود، اغلب وقت دیده می شود که عمل کرد و برداشت یک مسلمان در زندگی و در معاملهش با نمیدونم با پیروان دیگر ادیان همچون دین معرفی می شود. این واقعا یک اشتباه است، چون دین
در اصل یک چیز هست، اون برداشتی مسلمان، عملکردی مسلمان از اون ارزش ها و قواعدی که در دین ها موجود است یک چیزی دیگر است. بنابراین اگر مثلا منظور در اینجا دین هست که در فرموده های دینی، در ارزش هایی که از جانب قرآن و سنت، از جانب پیامبر، از جانب خداوند آمده است، در اونجا چی راهنمایی ها هست در رابطه به این موضوع، این یک بحث است. اما بحث دیگر که عملکرد مسلمان ها و پیروان دین در رابطه به این موضوع چی هست، این یک موضوع دیگر است. چون میتواند برداشت و عملکرد یک مسلمان از اون ارزش ها و قواعدی که در قرآن آمده هست و مثلا میتواند که خطا باشد و میتواند که چه سبب باشد. با وجود این مثال های زیادی میتوان در این مثلا ذکر کرد. تشکر. خوب، میگذاریم به سوال بعدی. فقط خواهش میکنم اگر امکان باشد به سوال ها یعنی در حدود 2-3 دقیقه جواب گفته شد تا اون مدتی برنامه که برای ما جدا شده است در همین مدت بتوانیم یک بحث مفید داشته باشیم. چیزی که من در بالا اشاره کردم یعنی در تاجیکستان اکثرا مردم مسلمان هستند و بیشتر یعنی انتظار هست که مردم مسلمان تحمل پذیر باشند. خب البته نظرهای وجود دارد که واقعا سطح تحمل پذیری دینی در تاجیکستان بخصوص میان جوانان خیلی پایین است و حتی شکایت های از طرف اقلیت های دینی تاجیکستان هست که گویا مورد عدم تحمل پذیری و گاه فشار هم قرار میگیرند. اول بگوید محمود جان فیض رحمانوف که آیا شما با این نظر موافقید؟ اگر ها خب معلوم است که در اینجا باید که یک سبب عاملی داشته باشد. آیا خودی مردم در اینجا گناهگارن یا که کمکاری و خودی حکومت؟ بله، من موافق هستم، 100% موافق هستم. سطح تحمل پذیری بین جوانان و حتی در تاجیکستان تحمل پذیری به شکل عموم در پسترین حالت قرار دارد. سببم اینم حکومت است. ببینید هر وقتی که حکومت ها خودکامه شوند تنها سیاه و سفید وجود دارد در این طور حکومت ها، یعنی سفید حکومت است، سیاه اون مخالفین. ولی دنیا سیاه و سفید نیست که آخه دنیا رنگ صدها رنگ هست. حالا بر اومده است که میگن هزارها رنگ وجود دارد. ما دنیا زیباییش با همه رنگ ها هست. ما مثلا سفید و سیاه نداریم. ولی متاسفانه در کشورهایی که همان قدر دیکتاتوری و زیر دیکتاتوری بیشتر باشد همان قدر سطح تحمل پذیری در همون کشور پستر خواهد بود. و سبب هم این است که وقتی که حکومت این در سطح بلند این کار انجام می‌دهد و این ناخودآگاه در تمام نهادهایی که در این حکومت هستند، تمام انسان‌ها، گروه‌ها این پیدا می‌شود. همین عدم تحمل پذیری، تعصب، عصبانیت، این همه اینها در کشورهایی که آزادی وجود ندارد اینها پیدا می شود. ببینید ولی در مثلا در کشورهای آزاد که در اونجا مثلا همه درد دلش میگوید آزاد هستند، به یگان مشکل، یگان حق دشمنی و مثلا این کمتر هست. از این جهت اینها مثلا در خانه هم حتی اونهایی که در کشورهای دموکراتی زندگی میکنن حتی در خانه در نسبت فرزند نسبت کودک خودم مثلا تحمل پذیر هستن. ببینید وقتی که مثلا 2015 همه حالا کشورهای عربی کشورهای جهان و سازمان‌های بین‌المللی همین را اعتراف کردند که از 2015 به این سو یعنی سطح مثلا افراطگرایی، سطح تعصب، سطح عدم تحمل پذیری در تاجیکستان بیشتر شده است. برای چی؟ برای اینکه یک وقتی که مثلا حزب نظر یا مخالفین در یک حد مثلا در حکومت در تاجیکستان بودن فعالیت میکردن، این باعث میشد که یک شکل تحمل پذیری باشد برای اینکه یک جوان درد دلشان. ولی وقتی که جوان از همه چیز منع کردن، اون در انتخابات همش دروغ باشد، همش تقلب این باشد، این بیچاره چیکار کند؟ این جوان بعد میرود پشتی همون یک چیزی که از اینترنت میخواند، از یک جا میخواند، همون را درست میداند، میگه که همین است، تمام این
اسلام همین است و میخیزد یک کارها میکند. برای همین نظری من این است که وقتی که ما یعنی در تاجیکستان سبب اصلی مثلا عدم تحمل پذیری در تاجیکستان این سطح پسترین این حکومت تاجیکستان است که متاسفانه باعث چنین شده است و امروز ملت همین بهای همین رو پرداخت می‌کنند. سلامت باشید. اسلام جان، شما با این فکر محمود جان موافق هستید؟ بله، من فکر برادر تایید میکنم و همیشه را اضافه کردنیم که در تاجیکستان وقتی که در سایه یک حکومت استبدادی، اگرچه مثلا در رسانه ها نمیدونم در محفل ها از تحمل پذیری، از گوناگون اندیشی نمیدونم از همزیستی صحبت می شود، ولی من به این باورم که این ارزش ها به مثل دیگر ارزش هایی که در حکومت های استبدادی هستند اون معنا و مفهوم اصلی خود را گم کردند. چون وقتی حکومت خودش هیچ راضی نیست که مثلا یک نفر دیگر نمیدونم یک حزب دیگر یک نفر دیگر در مقابل اون بایستد، چگونه میتواند این ارزش ها را به طرز درست و برای مردم مثلا برای مردم بفهماند و مرکزهای نمیدونم علمی و که بحث و بررسی این موضوع ها را، چون این مرکزهای مستقل هم نداریم که مثلا این موضوع ها را بحث و بررسی کنن و به طرز درست از این مفهوم ها را برای مردم برای جامعه برسونن. این چون در رابطه با مثلا علوم اسلامی هم مثلا یک دانشگاه اسلامی است، اون هم زیر نظارت حکومت است، اون هم نمیتواند به طور مستقل مفهوم ها و ارزش های دینی رو به طرز درست برای مردم پیشنهاد کند و اون مثلا همین دانشمندان و علمایی که یک برداشت درست از دین دارند، یک معرفتی نمیدونم شناختی پره از دین دارن، اونها هم مثلا از صحنه بیرون هستن، اونها هم نمیتونن که مثلا تأثیر در این رابطه داشته باشه. بنابراین این حکومت در سایه حکومت استبدادی خیلی مشکل هست که این چیزها وجود داشته باشن. بله، سلامت باشید. خوب، خیلی که در بالا دیدیم هم یعنی به این نقطه رسیدیم که واقعا در تاجیکستان تحمل پذیری با وجود اکثریت مسلمان بودن خیلی کم است و از طرف دیگر یعنی حکومت کمکاری کرده است متاسفانه و یعنی گویا کاری نکرده است، هیچ برنامه ندارد. خوب، پس بگویید محمود جان، آیا عدم تحمل پذیر بودن یک جامعه بخصوص جوانان میتواند سبب گرایش این جوانها به جریان‌هایی که امروز افراطیشون میگویند یا که تندرو هستند میتواند همین سبب شود؟ برادر عزیز گرامی، پیش از این که من به این سوال جواب بدم، یک نقطه رو میخوام در همون سوال پیش برای واضح شدن مسئله بگویم. این است که ببینید وقتی که کشورهایی که در حالت خودکامگی قرار دارند مثل لیبی و دیگرها، وقتی که آزاد میشوند، همون کشوری که در اون خودکامگی کمتر است میبینیم که تعصب و یک شکل به هر حال در حالت تغییر وضعیت با خودش همون جامعه میتونه کنترل کنند. مثلا تونس در اونجا یک جامعه شهروندی تا حد وجود داشت، قوی تر بود نسبتا. اونها توانستن که همین بعدی رفتن زین العابدین خودشان یک کنترل کرده بتونن تا یه حدی را به یک جای برسن. اما در لیبیا محمد قذافی که تمامی چی را از بین برد، جامعه شهروندی را، و هیچ نهادها زمینه‌ای برای مثلا یک حکومتداری یک جامعه شهروندی که وجود نداشت، بعدی رفتنش تا امروز دیدیم که مشکل در کجاست. پس این است که هر حکومتی که همون قدر خودکامه می شود و مردمش هم همون قدر در تعصب و عدم تسامح و در اینها بیشتر و به طور ریشه‌دار چی می شوند، وارد می شوند. برای همین یک مسئله. ولی این سوالی که حالا شما گفتید برادر عزیز 100% وقتی که عدم تحمل چی است؟ عدم تحمل این است که یک آدم وقتی که مثلا در جوان است، مثلا در فکر میکند که مثلا حالا که داریم بعضی ها که میگن که مثلا نهضت یا که مثلا استاد کبیری و دیگر اینها مثلا کافر هستن، مرتد هستن، اون
این فکر اصلا خود این فکر آسته این فکری خشین این فکر اینا میبرد آسته به یک کارهایی که فرصت میآورد بعد اون میرود دست به یک جنایت ها و یک کارهایی میزند. این است مثلا این است که عدم تحمل پذیری این خود میبرد به خشونت، میبرد به پیوستن جوانان به همین گروه های افراطی اینا. ولی ما چرا مثلا اینجا بیا فکر کنیم که مثلا در تاجیکستان چرا اینقدر جوانا مثلا با گروه های افراطی بخصوص بعد 2015 مثلا وارد شدن یا که پیوستن؟ این است که جامعه روز به روز چی شد؟ آزاد شد. یک حدی که داشتیم اونا از بین بردن. تعلیمی نادرست است، یک تعلیمی دینی وجود ندارد، همه را از بین بردن. حتی یک معرفت اسلامی بود اونا هم از بین بردن. دیگر جوان چیکار کنه؟ این همش هست مسئولیت حکومت که تا یک حد باید یک شرایط مهیا بکنند برای شهروندان، بخصوصا برای جوانان که اروپایی میکنن، مثلا آلمان و دیگر ها انجام دادن. جوان ها بیان دین واقعی را از اونجا بیاموزن، نه اینکه بروان از اینترنت یا از گروه های مثلا افراطی. بله، تشکر. اسلام جان شما چی نظر دارید این سوال؟ منم در رابطه با این موضوع تنها این را اضافه کردنی هستم که از نگاه من برای یک حکومت استبدادی وجود چنین مثلا نمیدونم تحمل ناپذیری یک نمیدونم کشوری افراطی همیشه لازم هست و چون که برای سرکوب کردن دیگر اندیشان برای چنین حکومت ها این یک چیز لازم است. و وقتی که یک جوان نمیدونم یک نفر فکر و اندیشه‌اش رو ابراز می‌داند و در مقابل فکر و اندیشه‌اش تنها زور رو می‌بیند، تنها قوه و نیرو رو می‌بیند، نه اینکه مثلا فکر و اندیشه او با فکر و اندیشه مثلا در مقابلش فکر و اندیشه باشد، بلکه زور هست، نیرو هست، قوه هست و در یک حرف عادی میزند، یک حرف عادی که اون هم به فایده ملت به فایده مردم هست، اون خائن اعلان می شود، نمیدونن تمام تمغه ها بالای او زده می شود، اون حق دیگه مجبور هست که دیگر صبر میکند 1 سال 2 سال نمیدونم 10 سال، حتما دیگه مجبور است که راه دیگری برای این مشکلیش انتخاب کند. این از نگاه من هم این تاثیر دارد برای افراطی شدن جوانان. تشکر. خوب محمود جان شما بگویید که چند سال شد در اروپا زندگی میکنید، به هر حال در کشور زندگی میکنید که در اینجا خوب دموکرات پیشرفت هست، خوب مردم دین‌های مختلف دارند و در اینجا شاید مسلمان ها در اقلیت باشند. آیا شما با عدم تحمل پذیری در اینجا یگان بار با خورده داره؟ به شما کسی گفت است که چرا شما مسلمان هستید؟ یعنی در اینجا شما همچون یک فردی گویا دیندار از تاجیکستان یعنی زندگی میکنید، میتونید مقایسه کنید وضعیت خودتون رو در اینجا و چه که پیش در تاجیکستان زندگی میکردید؟ سلامت باشین. سوال بسیار خوب است. واقعا فرق زمین و آسمون است. ما در اینجا آرامش پیدا میکنیم، در مثلا اروپا در تاجیکستان که خیلی ما اعضای مثلا حزب نهضت اسلامی بودیم زیر فشار و اینها بودیم، ولی مردم در عموم آرامش ندارد، امنیت ندارد، نه از نگاه آینده نه از دیگر چیز. ولی در اینجا هم از نگاه امنیت، هم از نگاه معیشی، از همه نگاه آدم یک آرامش کامل پیدا میکند و در بچونان مثلا معامله میکنن همین اروپایی ها. اینقدر سطح تسامح اینها بلند هست که واقعا بعضی وقت فکر میکنه که اینها یعنی مدیونی ما هستن، اینها نیاز به ما دارن، اینها چی است که اینها اینقدر با شما در برابر این که شرایط برای شما مهیا میکند، باز در برابر اینقدر خوب معامله میکند، حیران میمونید. چیزی که در تاجیکستان ما اینا احساس نمیکردیم. برعکس حکومت معلوم بود که چه رفتار میکرد و مردم، یعنی متاسفانه فرقیت خیلی زیاد است. مثلا یک مثال میگویم، بعد همین مثال من که مثلا فرزند من ولو صنف سیم چهارم میرود در همین اتریش، در اونجا درس معرفت اسلامی دارد.
باور میکنید که معرفت اسلامی که در همین جا هست، معرفت فرزند من سوره ها را از یاد کرده است، نماز خانه را یاد گرفته است، همین است. درست است که در خانه هست، ولی در برابر این باز اون معلمی که در یک هفته یک روز در یک ساعت درس دارن، اونم میگوید که مثلا فلان سوره و اینا را از یاد کن که من هفته دیگر میپرسم. یعنی اینجا معرفت اسلامی حتی به این حدی هست که در معرفت اسلامی وقتی که نوشته میکنن که شما چی کنید، شما مثلا کدام دین، کدام باز سنی یا شیعه و اینا میگوین، شما نیست مثلا اسلام و سنی و دیگر چی نیست. ولی اگر میگن که اگر نخواهی که فرزند در این درس شرکت کند، باید شما عریضه بنویسید. یعنی به طریق مستقیما میروند اونها به درس، ولی اونهایی که نمیخوان فرزندشون یگان چیزی معرفت اسلامی و معرفت مسیحی هر چیزی که هست بخواند، در تاجیکستان همین چیز اصلا وجود نداره. برعکس میبینیم که یک فضای ضد دینی هست، فضای ضد مثلا سیاسی که هست، ضد مثلا گروه ها و دیگر. یعنی چیزی که در فرقیت زمین و آسمون فرق میکنه. تشکر. اسلام جان شما؟ بله، من هم گفته های برادر محمود جان تایید میکنم که چنان گفتن فرقیت از مثلا فرقیت این در اینجا نسبت به تاجیکستان از زمین تا آسمان است. خیلی فرق هست. معامله اینها، مناسبت اینها، واقعا انسان چگونه که گفته احساس آرامی و احساس امنیت در اینجا میکند. و یک چیز را اضافه کردنیم، اون خطر، اون نمیدونم خوف و خطری که در اینجا هم بالای ما هست، اونم مثلا از تاجیکستان هست. خبرهای از تاجیکستان می آید که مثلا به خاطر یک نمیدونم چی پدر و مادر و نمیدونم خویشاوندان ما در مصیبت و در سختی هستن. اون هم به خاطر چی؟ به خاطر اون حرفی که ما در اینجا آزاد هستیم و صحبت میکنیم. اون خوف و خطر هم که داریم، اونم ها سببگارش حکومت تاجیکستان است. ولی دیگر هیچ مشکلی نه از نگاهی برپا کردن شعائر دینی، نه از نگاه مثلا زندگی، نه از نگاه رفتن به مکتب یا که نمیدونم در هر جا که باشه هیچ مشکلی در اینجا در رابطه با این وجود نداره. تشکر زیاد. خوب، در آخر من به این یعنی سوال مراجعه میکنم که خوب به هر حال شما همچون کارشناس و کسی که علاقه هم زندگی رو در تاجیکستان دیدید، تجربه و مختلف و هم امروز در اروپا زندگی میکنید، خوب چی کار باید کرد؟ راه حل چیست و با کدام راه ها میتوان تاجیکستان رو از این مشکلی یعنی رها کرد و چی برنامه به نظر شما باید انجام داد که مردم به تحمل پذیری روی بیاورند و یک زندگی سالم و بدون مشکل داشته باشند؟ محمود جان؟ من 3 پیشنهاد دارم. یکم پیشنهاد همین که باید تمام ملت کوشش بکنند که این حکومت تغییر بده، این اسلوبی حکومت تغییر کنه، یا حکومتی آزادی دموکراتی بیاید که در اون همه انسان ها، همه قوم ها، همه نفران با اون دین ها و مذهب هایی که دارد آزاد باشن، کرامت انسانی حفظ شود و این آیسته آیسته چند رنگه می شود جامعه و تحمل پذیری هم زیاد می شود و بهترین و قوی ترین راهی تحمل پذیری در تاجیکستان همین تغییر نظامی فعلی دیکتاتوری یک ظالم هست. دویم مسئله ای در ما تاجیک ها در شبکه‌های اجتماعی هستیم. من از همه برادرها خواهش میکنم که فضا به اون هم خیلی بد است، روز به روز مسائل دو است. یکم تر احساسات خود باید کنترل کرد، ضبط نفس باید داشت، باید یک فکر کرد ما مثلا تاجیک ها در چه حالت و وضعیت هستیم در این شب و روزی که همه گروه ها و مثلا حکومت هایی هستن که میخوان از این وضعیت استفاده برن. ما باید در شبکه‌های اجتماعی وقتی نیست که ما تعصب اینو بگیریم یک نفر مرا مخالفت کرد باید من اون تکفیر بگویم یا توهین کنم یا تحقیر کنم. خواهش من این است که در شبکه‌های اجتماعی ضبط نفس داشته باشیم، یک
تحمل داشته باشیم، یک صبر و یک صدری وسیع داشته باشیم. ولی در مسئله یک پیشنهادی سوم من این است که در مسائل خانواده، در مسائل با برادرها، دوستا، رفیقا، با اینها من از همه دوستا و برادرها و هموطنان عزیزم خواهش میکنم که همیشه در یاد داشته باشن که وقتی که ما با همه رفتار میکنیم همه انسان به کمبودی نیست. وقتی که فکر میکنین منم حالا کمبودی دارم، برادر عظیم جانم کمبودی دارد، برادر اسلام دینم کمبودی دارد، من در اینجا مثال فکر میکنم که بسیار خوب این که عظیم جان کمبودی دارد منم بی‌گناه نیستم. پس این با این طرز تفکری که مثلا همه ما انسان هستیم به کمبودی نیستیم، این هنری تحمل پذیری ما رو بیشتر میکنه، قابلیت تحمل پذیری ما رو زیاد میکنه. سلام علیکم. تشکر. عذر که کمی به فکرم صدا قطع شد. خب من مراجعه میکنم به اسلام دین. اسلام جان شما هم چنانه که من میدونم تجربه زیاد در یعنی آموزش علوم اسلامی داشتید و چندین مقاله و یعنی سخنرانی ها داشتید و مطمئنم که کار کرده استید. چی از پیشنهاد شما راه حل چیست برای یعنی به سطح تحمل پذیری رسیدن جامعه تاجیکستان؟ اسلام جان. اول در مرحله اول چگونه که برادرم گفتن، من این حکومت استبدادی را واقعا یک صد بزرگ میدونم در مقابل همه پیشرفت‌های کشور، در مقابل همه پیشرفت‌های کشور. به این خاطر بعد در مرحله اول از نگاه من سطح معرفت نوکی مردم بالا بوده شود، هم از نگاه دینی هم از نگاه مثلا فکری، اینکه نگاه به انسان، نگریش به انسان مثلا باید تغییر بخوره. چگونه که قرآن میگه ولقد کرمنا بنی آدم، یعنی که کرامت برای تمام نوع بشر خداوند یک کرامتی وجودی داده است، باید این همه اعتراف کنم. و دوم نگریش ما نسبت دین باید بازنگری شود، که مثلا ما هم نسبت انسان نگریش مثلا بازنگری شود، هم نسبت دین، تا اینکه مثلا ما یک معرفت و شناخت درست هم نسبت انسانیت داشته باشیم، هم نسبت دین داشته باشیم و بتوانیم که در جامعه، یک جامعه آزاد، یک جامعه نمیدونم گوناگون اندیش و تحمل پذیر داشته باشیم. تشکر زیاد. خب دوستان عزیز، در اینجا برنامه ما به پایان رسید. من از دو کارشناس محترم به خاطر شرکتشون در برنامه تشکر میکنم و البته امید دارم که ما رو با بزرگیتون به خاطر مشکلاتی که در پخش برنامه به خاطر آنلاین بودن، یعنی به خاطر یعنی که مشکلاتی شاید اینترنتی باشد و دیگر ما رو میبخشید و امید داریم که از این برنامه‌ای که یعنی ما خدمت شما ارائه کردیم استفاده برده باشید. تا برنامه دیگر همه شما رو به خدای بزرگ میسپارم.